سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اومدم با یه ویدیوی دیگه همراه ما باشین. ما در شهر زیبای اصفهان و در خیابان نظر میانی هستیم. میخوام که شب‌های زیبای اصفهان رو همراه با من ببینید. لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نشه. شهر زیبای اصفهان به پایتخت هنری ایران معروف هستش و سالیانه توریست های بسیار زیادی برای دیدن مناطق گردشگری اینجا به این شهر میان. خب از جمله مناطق گردشگری استان اصفهان میتونیم به میدان امام یا نصف جهان اشاره کنیم، به منار جنبون، نقش جهان، به آتشکده و پل‌های بسیار معروفی داره، از جمله 33 پل، پل خواجو، پل مارنان. اصفهان شهر بسیار زیبایی هستش که حتما دعوتتون میکنم که به این شهر بیاین و از این شهر دیدن کنید. مردمان اصفهان مثل بقیه مردمان ایران بسیار مهربان و مهمان نواز هستند. غذای سنتی و معروف استان اصفهان بریانیه و گز اصفهان هم که در کل دنیا معروفه و به عنوان یک مدل دسر شیرین مصرف میشه.
چه شغل جذاب. خیلی دوست داشتم. دیوارهای اصفهان. بس فقط جلو رو راه می‌دیدی؟ که آستینمو بگیره. بیرونی میخواست که ندیدم